سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز میخواستم یه نون خیلی خوشمزه و راحت درست کنم. گفتم برای شما هم بذارم که ازش استفاده کنید. چرا میگم نون خیلی راحتیه؟ درسته که من الان میخوام اینجا خمیر رو درست کنم، اما لازم نیست که حتما خودتون خمیر رو درست کنید. میتونید برین خمیر رو از نونوایی بگیرین و بقیه مراحل براش انجام بدین. پس اگه که دوست ندارین خمیر رو درست کنین، درست کردن خمیر رو بلدین یا میخواین از خمیر نونوایی استفاده کنید، لازم نیست این مرحله درست کردن خمیر رو نگاه کنید. میتونید این مرحله رو رد کنید و بقیه ویدیو رو ببینید. خب من اول 2/3 لیوان آب ولرم رو اضافه میکنم به ظرفم. یه قاشق چایخوری سرصاف، ببینید این شکلی تکونش میدم که سرصاف باشه. مخمر اضافه میکنم، چون که آردم کمه اینقدر مخمر استفاده میکنم. اینو هم میزنم تا مخمرم حل بشه توی آب. خب اینو بیارم نزدیکتر که ببینید. مخمر که توی آب حل شد، حالا اینجا آرد رو اضافه میکنیم. من اینجا 3 لیوان آرد دارم، با این لیوانای دسته‌دار فرانسوی هم همه رو پیمانه میکنم. خب آرد که اضافه کردیم، نمک هم همراه باهاش اضافه میکنیم. من نصف قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم. تقریبا 2 قاشق غذاخوری هم میخوام سبوس گندم بهش اضافه کنم که اگه دوست ندارید اضافه نکنید. خمیر از نونوایی بگیرید که معمولا خودش سبوس رو توش داره، البته اگه از بربریا بگیرید. خب هم میزنم تا خمیرم وسط ظرف جمع بشه. اگه لازم بود کم کم بهش بازم آب اضافه کنید. یادتون باشه کانال رو سابسکرایب کنید، حتما هم زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی هم براتون نمایش داده بشه. خب اینجا خمیر من خیلی سفت شد و خوب جمع نمیشه. میخوام خمیرم سفت باشه اما نه دیگه در این حد. پس یه کوچولو بهش آب اضافه میکنم. خب من نصف لیوان آب آوردم کنار دستم بذارم، اما قاشق قاشق اضافه کنید، یه خوی اضافه نکنید. اگه دوست داشته باشین میتونین به خمیرتون یه تخم مرغ هم اضافه کنید که خمیر لطیف‌تری داشته باشین، ولی خب من خواستم که خمیرش مثل خمیر نون باشه، پس بهش تخم مرغ نزدم. فقط آرد، آب، نمک و مخمر استفاده میکنیم. ببینید خمیر من جمع شد. یه خمیر سفت دارم، ببینید خمیرم این شکلی و در این حد سفته. میدونم مشخص میشه یا نه. خمیرمون باید در این حد سفت باشه. حالا بعد متوجه میشید که چرا میگم باید سفت باشه. همین شکلی جمعش میکنم وسط ظرف، روش رو میپوشونم، میذارم تا عمل بیاد. شما اگه خمیر نونوایی گرفتین، خمیر نونوایی شله، بهش کم آرد اضافه کنین. آرد اگه ندارین از نونوایی بگیرین، بهش کم آرد اضافه کنین، ورز بدین تا خمیرتون این شکلی سفت بشه. حالا میگم چرا. و میذاریم که خمیرمون یه نیم ساعتی استراحت کنه. خب من خمیرم گذاشتم اینجا تا عمل بیاد. تو این فاصله یه سری چیزای دیگه که لازم داریم آماده میکنیم. 2 تا سیب زمینی متوسط دارم که اونها رو خورد میکنم با یکم آب و نمک، میذارم بپزه. خورد کنیم همینطوری توی یه ظرف. به سیب زمینی ها یکم آب اضافه میکنم تا حدی که روی سیب زمینی ها رو بگیره. یکم هم نمک بهش اضافه میکنم، میذارم تا سیب زمینی هم کامل بپزه، بعد با هم ادامه میدیم. خب تا سیب زمینی هامون بپزه، اینجا من یه دونه پیاز دارم که اونو باید ریز ریز خرد کنم. دیگه مراحل خرد کردن پیاز رو نمیذارم که حوصلتون سر نره، فقط حسابی ریز خوردش کنیم. میذاریم با روغن روی حرارت کم تا پیاز هامون نرم بشه و سرخ بشه. پیازامون که این شکلی شد، اینجا من یکم سبزی قرمه سبزی اضافه میکنم. سبزی من یخ زده است. الان اضافهش میکنم به پیاز، درش رو میبندم تا یخش آب بشه و یه تفت ریزی با پیاز بهش بدم. خیلی تفت نمیدم که سبزی بسوزه، در حد 2-3 دقیقه که خامین سبزی گرفته بشه.
حین تفت دادنم یه کمی زردچوبه بهش اضافه میکنم و بعد از 1-2 دقیقه کارمون با سبزی تموم میشه. آماده است، اینا رو میذاریم کنار. کارمون که با سبزی تموم شد، حالا توی همون تابه حدود 1/3 لیوان روغن میریزیم و یکم زردچوبه بهش اضافه میکنیم و در این حد که میبینین تفتش میدیم. زردچوبه رو که یه کوچولو تفت دادیم، حالا سیب زمینیامونو که کاملا پختن به تابه اضافه میکنیم. حالا توی همین تابه پورهشون میکنیم. در حینی که پوره میکنیم یه خورده تفت هم میخورن سیب زمینی ها. میو کامل پوره میکنیم. حالا میایم سراغ خمیرمون. خمیرمون یه نیم ساعتی استراحت کرده. میبینیم که حجمش کمی بیشتر شده. حالا این سیب زمینی هایی که پوره کردیم و تو روغن یه تفت ریز دادیم به خمیرمون اضافه میکنیم. به خمیر اضافه میکنم. اگه زمانی که گذاشتین سیب زمینی آب پز بشه بهش نمک اضافه نکرده بودین، وقتی که داشتین تفتش می‌دادین تو روغن بهش خورده نمک هم بزنید وقتی که زردچوبه رو اضافه کردین. حالا ورز میدم تا این سیب زمینی ها به خورد خمیرم بره. به خاطر این بود که به خمیرم روغن اضافه نکردم و گفتم خمیرم سفت باشه، چون الان سیب زمینی رو که بهش اضافه بکنیم و ورزش بدیم خمیرمون از اون سفتی در میاد. خب اونقدی ورز میدیم تا خمیرمون این شکلی یک دست بشه، سیب زمینی کامل به خورد خمیر بره. الان خمیرمون نرم و لطیف شده. اگه شما خمیر رو از نونوایی گرفتین، لازم نیست که مثل من 2 بار بهش استراحت بدین. همون موقع که خمیر رو از نونوایی گرفتین آوردین، سیب زمینی رو بهش اضافه کنید، ورز بدین تا یک دست بشه، بعد هم بهش نیم ساعت استراحت بدین کافیه. حالا من روی خمیرم رو میپوشونم و نیم ساعت بهش استراحت میدم. خب بعد از نیم ساعت میریم سراغ خمیرمون. میذارمش چه پفی کرده ببینید. میذارمش روی سطح کارم. حالا چونه های کوچیک از خمیرمون میگیریم. دوست دارم اونام کوچیک باشه سایزش دیگه، شما هر سایزی دوست دارین درست کنین. تو همین ظرفم که چربه اینا رو میچینم. تا من اینا رو آماده میکنم شما هم کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم فعال کنید که ویدیوهای بعدی هم براتون نمایش داده بشه. خب نونامون رو که این شکلی آماده کردیم، روی سطح کارمون نون رو باز میکنیم. اینم بگم من از قبل از اینکه شروع کنم به چونه کردن نونها فر رو روشن کردم تا گرم بشه. خمیرم رو که این شکلی باز کردم، حالا از این ترکیب سبزی که آماده کرده بودیم یک کمی بر میدارم و این شکلی روی خمیر پهن میکنم. حالا اگه دوست داشتین میتونین یه خورده کنجد هم روش بپاشید. کم میزنم با دستم که کنجدا به نون بچسبه. و حالا این شکلی میذارمش توی توستر. من سینی توسترم هم داخلشه، روشن کردم تا داغ بشه. اینو میذاریم روی سینی که داغه. این شکلی کار تنور رو برای ما انجام میده. الان اون یکی نونم من گذاشتم توی توستر. بعد خب چون اینا کوچیک درست کردم تو سینی توستر چند تا جا میگیره. حالا اون داره میپزه. بعد اینو آماده میکنم تا وقتی اون بپزه میذارم کنارش. همین شکلی ادامه میدیم تا زمانی که نونهامون آماده بشه. این راحتی نونامون آماده شد. نونای خیلی خوشگل و خوشمزه‌ای شدن. فقط کافیه خمیر از نونوایی بگیرین و این نونای خوشگل و خوشمزه رو درست کنین. چون که توش سیب زمینی داره یه وعده کامل حساب میشه. این برای صبحانه عصرانه میان وعده بدین بچه‌ها بخورن با خیال راحت که نون سالم و خونگی رو خودتون درست کردین. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. لحظات خوبی داشته باشید. شب و روزتون خوش. خدا نگهدار.